در این درس میخواییم حجاری یا اسکالپتینگ رو شروع کنیم. در طول دوره درباره هر کدوم از ابزارها مقداری صحبت کردیم، ولی در این قسمت میخواییم به طور کامل روی همهشون تسلط پیدا کنیم. پس من به عنوان نمونه یک کره رو رسم میکنم. سریعا به حالت ادیت میرم و اونو به پالیمش تبدیل میکنم و با چند بار کنترل دی زدن اون رو دیوایدش میکنم که کیفیت بهتری داشته باشه. درباره این قسمت ها صحبت کردیم که درا سایز براش ما رو تغییر میده و فوکال شیفت نحوه تاثیرگذاری اون یا مقدار تاثیرگذاری اون رو برای ما مشخص میکنه. اینجا هم دو تا گزینه زی اد و زی ساب داریم که ایجاد برآمدگی و ایجاد تورفتگی میکنه و مقدار تاثیرگذاری اون رو اینتنسیتی مشخص میکنه. ما از این قسمت نوع براش استاندارد و نوع اثری که میذاره رو حالت دات انتخاب کردیم. دات نقاط چسبیده به هم پشت سر هم رو نشون میده به ما که در این حال ما تصور میکنیم یه خط صاف رو کشیدیم و اگه من اینجا خطی رو بکشم میبینید که حالت زیاد فعال هستش و اینتنسیتی در مقدار 25 هستش و یه خط صافی رو به ما نشون میده. من حالا مقدار اینتنسیتی رو بیشتر میکنم که شما بتونید بهتر ببینید. همونطور که میبینید زیعت برای ما فعال هستش و ایجاد برآمدگی میکنه. شما خیلی راحت میتونید بین زیعت و زیساب سویچ کنید یا جا به جا بشین. میتونید با نگه داشتن کلید آلت این کار رو انجام بدید. من الان آلت رو نگه میدارم و براش خودم رو به حرکت در میارم. میبینید که زیساب فعال هستش و اگه من آلت رو رها کنم و دوباره بکشم میبینید که زیعت فعال میشه. که راحت تر میتونید با این دو آپشن کار کنید. حالا من تغییراتی که دادم رو به حالت قبل برمیگردونم و اونها رو با کنترل زد به حالت قبلی برمیگردونم و پاک میکنم. در اینجا میخوام درباره نوع براش ها صحبت کنم براتون. میبینید که تعداد خیلی زیادی براش ما این قسمت داریم که نیازی نیست وقت زیادی براشون بذارید، ولی همینطور که میبینید اگر با هر کدومشون آشنایی کوچیکی داشته باشین بد نیست. همچنین میخوام اضافه کنم که شما میتونید با زدن کلید B براش پلت رو بیارید یا همون صفحه ابزار براش ها رو ببینید و اگر اسم براش خاصی رو مد نظرتون دارید و حرف اول اون رو مثلا میدونید. من میخوام از براشی استفاده بکنم که اول اسمش با C شروع میشه. اینجا تمام براش هایی که با حرف C شروع میشن رو برای من نشون داده که من میتونم مثلا یه مدل از اونها رو انتخاب کنم و ازشون روی شی خودم استفاده بکنم. براش خودم رو به حالت استاندارد برمیگردونم و از همون حالت استاندارد زی براش استفاده میکنم. این قسمت نوع تاثیرگذاری براش ها رو میبینید که حالت های مختلفی داره که میخوام اینجا بیشتر در موردش باهاتون صحبت کنم. یه حالتی داریم درگ رکت، اون رو انتخاب میکنم و از این قسمت به براش خودم آلفای خاصی رو اختصاص میدم که بتونید بهتر ببینید. من این قسمت موس رو درگ میکنم. میبینید که درگ رکت این کار رو برای ما انجام داد. من مقدار اینتنسیتی رو کمتر میکنم و میخوام فرق درگ رکت رو با دات بفهمید. از این قسمت من دات رو انتخاب میکنم و میکشم. یه چیزی شبیه سر قلمو رو برای شما شبیه سازی میکنه، ولی درگ رکت این رو برای ما نمایش میده که امیدوارم فرقشون رو به خوبی فهمیده باشین که اگه خودتون کار کنین خیلی بهتر میتونید درک کنید این موضوع رو. یک نوع استراکت دیگه ای داریم که حالت اسپری هستش. من یک آلفای ساده رو بهش میدم و میکشم. حالت استفاده شده امیدوارم خوب ببینید. حالت اسپری کردن رنگ رو داره که متریال رو هم تغییر میده که میتونه کمک زیادی بهتون کنه. نوع آلفاهای خاصی هم اینجا داریم که شما بتونید ازشون استفاده بکنید. به عنوان مثال از این آلفا اینجوری میتونیم استفاده بکنیم و در طراحی میتونید از اینا استفاده های به جایی داشته باشید، ولی من فقط قصدم آشنایی شما با این ابزارها هستش. همچنین اضافه کنم شما برای استفاده از براش های مختلف به غیر از این قسمت میتونید از لایت باکس وارد قسمت براش بشین و اینجا براش های بیشتری رو برای شما قرار دادن که میتونید از اونا استفاده بکنید و همونطور که گفتم نیازی نیستش که وقت زیادی رو صرف براش ها بکنید. من تمامی این قسمت ها رو به حالت قبل برمیگردونم. یه نکته مهمی که بخوام بهتون بگم اینه که ما به عنوان یک طرح اینجا یک شکلی رو رسم میکنیم. به عنوان مثال من این شکل رو در اینجا رسم میکنم و کلید آلت رو نگه میدارم و
شکل تورفته رو اینجا من میکشم. برآمدگی و برجستگی و تورفتگی رو خیلی خوب میتونید ببینید. ولی اینها همونجور که میبینید لبه های زیادی دارن. لبه های تیزی هستش روی این قسمت ها. شما اگه کلید شیفت رو به نگه دارید و در اطرافمون بکشید، چهره ما رو نرمتر میکنه یا شکلی رو که ما کشیدیم و اطرافش رو نرمتر میکنه. تیزی ها رو میگیره، به طور عامیانه اسموسش میکنه و باعث نرمتر شدن شکل رسم شده ما میشه. میبینید که من کلید شیفت رو نگه داشتم و این کار رو انجام میدم. میبینید که اطراف اون به صورت نرمتری در میاد و میتونه کارتون رو طبیعی تر نمایش بده. یه نکته مهمتر استفاده از سیمتریک هستش. من شی خودم رو روتیت میکنم و به اون سمت میکشمش. از منوی ترانسفورم میتونید اکتیو سیمتریک رو با کلید ترکیبی X فعال کنید. الان میبینید که X فعال هستش. و اگر من روشه خودم بگیرم میبینید که ما دو تا نقطه داریم، یعنی تو دو قسمت مختلف میتونیم از براش خودمون استفاده بکنیم. اگر من چیزی رو رسم بکنم میبینید دقیقا قرینه همون در اون طرف شی منم رسم میشه. که میتونید گزینه های دیگه ای رو انتخاب کنید که بر اساس محور ایگرگ ها، زد ها و این قسمت رادیال سیمتری هستش که کم جلوتر توضیح میدم. میبینید که اگر محور زد رو انتخاب کنیم و فقط زد فعال باشه، اگر من اینجا چیزی رو رسم کنم میبینید که دیگه چیزی نمیبینید که رسم شده باشه. نقطه اینجاست که این پشت برام رسم شده و رو نقطه عکس اون قرار داره. نکات جالبی هستن که میتونید باهاشون کار کنید و بیشتر به اونها عادت کنید. من از این قسمت Z رو غیر فعال میکنم و X و R رو فعال میکنم. میبینید که چه حالتی براش به وجود اومده. اگر من این قسمت رسم کنم شکلی رو، میبینید که در اطراف این دایره ما یا همون کره ما تمام این شکل رسم شده و خیلی در موقع طراحی میتونه به شما کمک کنه. همونطور شما میتونید نوع براش خاصی رو انتخاب بکنید. به عنوان مثال مثلا ستاره رو انتخاب کنید و این شکل رو رسم کنید که میتونه شکل‌های قشنگی رو برای شما درست کنه و خیلی راحت این کار رو شما انجام بدید. از این قسمت درگ رفت رو انجام میدم و شکلی رو برای شما رسم کنم. میبینید که در تمام اطراف این شکل این ستاره برای ما کشیده شده و خیلی حالتهای قشنگی رو شما با زیبراش میتونید روی اشکال خودتون انجام بدین. در درس بعد میخوایم راجع به پالی پینتینگ و ساخت رنگ و استفاده از تکسچرها صحبت کنیم. با ما همراه باشید.